میخوام امروز آموزش ساخت حمام دراز میکشی نه اون حمامی شیشه گذاری حمام و دراز کشیدن رو تخت که نخوابیدن که شب باشه دراز کشیدن تو تخت. بعدش صندلی مبل 3 نفره. شما از ما میپرسید چجوری مبل 3 نفره بسازیم. الان بهتون نشون میدم. اول مبل 3 نفره رو میخوام بسازیم. اول به ترتیب دستم خود استوب کردم. میخوام استوب کنم تا برم تو ماینکرافت و بزنم بیادش. ماینکرافت اومد و میخوام بریم مپ بسازیم. خواستم آموزش ساختن مپم درست کنم. حالا کسی که بلد نیستن میخوام توضیح بدم. سروایوال یعنی به معنای هیچی شما نداره و منابع جمع کنید چیزی درست کنید. کریتیو یعنی همه چی رو نامحدود دارید به معنای. بعدش اینجا اگر اینو بزنید شما یه وقتی باز ظاهر میشید یک دونه چیز میاد. چی اسمش؟ یه نقشه دستتون میاد. اگر اینو بزنید یه صندوقچه میاد. ببینید اینجا اگر اینو فعال کنید یه چیز مشخصات میمیسه. اگر اینو فعال کنید مردید هیچیتون نمیره. بعد بقیه شما بلد نیست. بعد اینجاش باید بیاید. این سیده هر جا دلتون خواست میاره. ولی بعضی گوشی بر من که 2 سال نمیبرد. بعضی گوشی ها نمیاره. خودت سیده بزنی. من شماره پوفون زدم دیدم یه جای خیلی خوب آورده که خونه ساختم. خب اگر شما بیاید اینجا ببینید این یعنی فلا نمیدونم چی شاید فلا باشه. وقتی بزنیدش زمین کلا صاف میشه. این هم که همون طور عادی و اون یکی من بلد نیستم. آخه یه بار من اونو هیچی هیچی نیست. خب اینو توضیحاتش داده و اینم مونده که بلدن. اگر یه دونه از اینا رو بزنی هر کی که میاد تو بازی اون میشه. هر کسی. خب من الان کریتیو کردم بچه ها. آره. خب اینم حالت آسون، خیلی آسون نرمال سخت. فارسی گفتم. خب نرمال خوبه دیگه نمیخوام که بکشیم. و شروع. من استوب کنم ویدیو تا بیاد. چون میبینید که زمین صاف شد و بهتون آموزش دادن دیگه. حالا بعدش یه جا آموزش خودشون میدن. وسایلایی که لازم دارید من یادم نرازید. اینو بعد وردارید دیگه چی بود؟ سب کن. هیچی دیگه لازم نداره. همینو بردارید. هر پله‌ای که دوست داشتید. هر پله‌ای دوست داشتید. بعد برید تو اینجا از اینا بعد یه ریل بذارید. اسمشو ببینم. مینکارفه. بعد از اینا ورداری. بعد یه دونه ردستون بلاک و یه دونه از اینا تموم شد. بعد بیا اینجا. خب دوباره یادم رفت حتما یه میزی باید جلوش بسازیم با هر آجر دوست داریم. من این آبیه رو پله آبی داریم. آره اینو میذارم توی این. خب مثلا دوست آبی خیلی اصلا آتیش هم نمیگیره. تازه من بتاش رو ریختم. خب این یه دونه بعد اینجا بذاری. خب دورشو بعد ببندی. یا نه باید ببندی.
یه دونه اینجوری بذارید فقط پشتش. بعدش اینو ورداری بذاری اینجا، اینو بکنید. مامانم داره بابا نفسه، شاید هم صداشون نمیشنوید. اینو میذاریم. بعدش این زیاد طولانی نیست، شاید هم من طولانیش کنم چون یهوی بلد نی، یهوی یادم میره. خب بعد دوباره شما میگید چطوری وقتی اینو ما میذاریم این میفته بیرون. الان بهتون یاد میدم. این زیرش رو شما باید بکنید یه جوری دیگه، خودش میفته بیرون. چرا اینجوری باید بکنید، بعد نزدیکش کنید به اینجا. خب همین که خدای من چجوری اینجا پله بذارم، چجوری پله بذارم وقتی میذارم نمیشه. خب بعد بذارید اینجا. خب بعد بیاید از اینجا این دهه اشتباه گذاشتید، اینو بزنید. حالا نگاه میکنید یه بار اوه بچه ها نگاه کنید چی شد. اینجوری نشد. فعلا کن بچه ها، بعدا میذارم تو کانال. الان یادم رفته میذارم تو کانال بعدا. خب هر چی میدرسه هیچی هستم های خونه بسازی تو تخت دراز بکشید. خب یه دونه از اینا ورده، خیلی آسونه بچه ها. از اینا ورده یه نصف بلاک من از اینا ورده نصف بلاک. و یه هر تختی که رنگش دوست دارم، از سیاه دوست دارم. بعد میاید اینجا یه تخت میذاری اینجا، بعد میاد این زیرش رو خالی میکنید. بعدا بقیه آجرش بردارم یا الان بردارم. بعد یه دونه از اینا، بعد یک دانه از این کتابخانه ها. این چند منتر میگم چجور درست کنین تو اینجا، چون خودتون میبینه میگید وای خدای من چرا این لول 6ه. بهتون یاد میدم چجور با کتابخونه است. پلهش یادم رفت. برمیداریم، بعد این زیرشو میکنیم. خب البته اونجوری سب کنید من پلهشو بذارم. پلهشو میذارید اینجا یک فلک فاصله میدی اینو میذارید اینجوری. شاید هم بعضی بلد بشه ولی من قدیم بلد نبودم، رفتم موزشتم. بعد میذارید اینجوری. بعدا دیدید میگه خدای نمیشه چطوری کرد، دوباره امتحان کنید. دیدید شد. بعد بکنید. بعد باید مثلا اینجا دیواره کسی نمیتونه ببینه. ببین بعد بذاری اینجا. خب کتابخونه رو بذاری اینجا. یک ردستون یادم رفت بردارم. یه ردستون، فقط یک ردستون لازم دارید میذارید. بعد یه هر بلاکی دوست دارید الان بیاد این پایین تافه. بعد میذارید روش. بعد این از اینا میذاری میبندی، کسی نفهمه اینجاست و باز میکنی میری توش. دراز میبندیم و دراز راحتی میکشیم. طبعا ما تمام این همه لازم بعد من میذارم. بعد نشون ویدیو استاپ کنم یه لحظه. و بچه میبینید که من دراز کشیدم موتر، دستم زیر پتوی خوابیدم، چشم کلم گذاشتم اونجا دارم دراز کشیدم. خیلی باحال این حالت. منم به بلندشم وسایلشو وردم بعد بزنم. صحبت شو به نظرتون چیه؟ همون که سفیده از اینو داره این از گوشم میفته. یه لحظه. خب از اینو برمیداره. اونم مثل صندلی است، فقط یه طرفش
از اینا برمیدارید، از اینا ریل بعد این نمیدونم، شاید هم اشتباه خوندم اسمشو بچه. خب برداشتید یک دونه آب، یک دونه آب، یک دونه آب. بعدش بیاد اینجا سعی کنید یه بلاک دوست داشته باشید که مثل این بسته باشه. من این سفیده رو دوست دارم بذارم. بعد میاد اینجا. خب من استوب کنم ویدیو، برم بزنم تو صورت. بچه زدم، بچه زدم. ببینید بچه یه دونه سونه، یک دونه ریل بذارید. بچه ببینید دورشو ببندید، سعی کنید این فرار نکنه. خب بعد ریل زیرشو باید بکن. منم اینجوری میتونید بچه کنید ها. بعد ریل رو بذارید و اینو هول بدید اینجا، اینو بکنید. چقدر باحال، اینجوری هم میشه کرد. خب اینجوری هم کنید، هولش هم بدید. یه دونه از اینا، بعد یه دونه اینجوری جلوش بذارید. خرد و خرد شد. خب بعد یه دونه اینجوری، یه دانه پیستان گذاشتیم و بیبندیم و این مقالی شده. خب بعد خدایا من که گوسفند سوارش میشه. والا گوسفندا هم که خیلی شدن، به خدا خودتون دیدید چقدر گوسفندا با عقل بودن، عقل داشتن. خدایا چه دورانی بود. ای خاک بر سرم شد. برو تو. ببندید این پشتش رو، ببندید یوهی فرار نکنه. بعدش بزنید به این پله ها حتما، بگم بزنید به اون پایین، بوف اون ترکیده. بعد دوباره اصلا بعد الان من میشینم و میزنم که بیرون نگاه کن. این دفعه استوب نمیکنم چون بعضی که بلد نیستن. ببین بعد بزنید این، برید اینجا، بعد بزنید این. بعد الان ببینید بم بر بام، من دارم حموم میکنم، من دارم حموم میکنم، حموم و تا نه بعضی وقتا اینجوری میشه. و تا ویدیو دیگر، خدا نگهدار.